سلام، روزتون بخیر باشه. امروز یه ماشین جالب آوردیم داینو، یه ماشین خیلی خوش‌دست، مخصوصا هدرزش. یه ماشین خیلی خوش‌دسته که پوستتون هر چقدر هم زب باشه نرم و لطیف میشه، مثل آلوورا. خب بچه‌ها یه پرادو 150 دادیم به قول توی توازا وانجیار فیلتر پایین. این ماشین رو داینو تیون کردیم. مالک این ماشین علیرضا، دوست همیشگیمون. هدرز انداخته، تا وسط هم اگزوز داده، بقیه چیزا فابریکه. با سویشرت کی20 هوندا تویوتا ریمپ کردیم، ایشالله که هیچی نیه. این ماشین 225 است بود، شد 244 است و 343 نیوتن متر بود، شد 370 نیوتن متر. حالا تو فرصتی که داشتیم این ماشین هم وی وی تی شو، هم ادوانسش هم سوختش و سایر جدول تنظیم کردیم، رسیدیم به این اعداد. فرصت هنوز هست که رو وی وی تیش بیشتر کار بکنیم، جا داره، چون وی وی تیش ریستریکشن های مربوط به در واقع استاندارد آلندگی یورو 4 رو داره و بازم میشه روش کار کرد، اما دیگه امروز فرصتی باقی نموند برای ما. این ماشین به شکل خیلی گوگولی و عسلی گشت آورش اومده بالا، تا بیش از 30 نیوتن متر می‌بینین روی این ناحیه افزایش گشت آور داشتیم. اینجاها 240 مثلا 300 نیوتن متر بوده، شده 330 نیوتن متر. یعنی یه چیز انتگرالی خیلی باحال و گوگولی. گوگولیشو از کجا شما می‌بینین؟ از اینجا. این آبیه میزان انتگرالیه که اومده روی این ماشین و بسیار جذاب و اصله. کاتاف این ماشین هم بردیم بالاتر تا مالک، البته پدر مالک قطعا کویر نمیره، ولی مالک اونجا با اون لبخند مظلومانه که پشت دوربین وایساده میتونه رو رملا بره بالا و رو تیپتونیک میتونه بزنه و رو رمل از گشتاور و توان خوب دوربالاش استفاده کنه. تقریبا آخرای کاتاف اندازه توان حالت فابریک این ماشین ما توان داشتیم، یعنی کاملا روی 600 6200 مالک میتونه رو حالت تیپتونیک گازکش رملا رو ببره بالا و اش بکنه.